بسیاری از آخوندهای دست پرورده رژیم جمهوری اسلامی با توسل به فتواهای مندرآوردی تعریف جدیدی از حزب باد بودن را ارائه کردند. در رفتار این قشر قدرت پرست به وضوح می‌بینیم که وقتی پای قدرت و ثروت در میان باشد هیچ خدایی را بنده نیستند، تا جایی که خمینی فتوای جایز بودن دروغ و جاسوسی و شرب خمر می‌دهد که مستند آن در صفحه 116 جلد 15 صحیفه او وجود دارد. از جمله آخوندهایی که همیشه در سطح جامعه ایرانی به فرصت طلبی و قدرت پرستی و تبحر زیادش در سنجش جهت وزیدن باد متهم شده است، آخوند ناصر مکارم شیرازی است. رد پای او را از ابتدای شورش 57 تا کنون در هر کجا که ثروت و قدرت باشد میتوان دید. ناصر مکارم شیرازی قبل از شورش 57 از نزدیکان دارالتبلیغ شریعت مداری بود. او با نزدیک ساختن خود به شریعت مداری که آن موقع در بالاترین سلسله مراتب آخوندها قرار داشت، برای خود نردبان ترقی و کسب اسم و رسم راه انداخته بود. در سال 61، همین که خمینی در جنون افسار گسیخته قدرت پرستی تیغ حذف را بر گردن شریعت مداری که از خودش هم ارشد تر بود فرود آورد و با بدعتی آشکار در تاریخ حوزه های آخوندی یک مرجع جا افتاده را از منصب مرجعیت خلع کرد، ناصر مکارم شیرازی هم به این متهم شد که خود را در زمره چاپلوسان متملقی انداخته است که در همراهی با این سرمستی قدرت پرستی ولی یه نعمت پیشین خود یعنی شریعت مداری را در پیش پای بت جدید قدرت یعنی خمینی قربانی می کرد. داستان از این قرار بود که شریعت مداری با اصل ولایت فقیه مخالفت کرده بود و مراوده او با صادق قطبزاده هم مزید بر علت شد که ادعی فرصت طلب با نام جامعه مدرسین حوزه علمیه قم نامه‌ای مبنی بر عدم صلاحیت مرجعیت آیت الله شریعت مداری بنویسند. مکارم شیرازی هم در این میان نقشش عوض شد و با خوشخدمتی که نشان داد مدیر دارالتبلیغ شریعت مداری شد. او از این راه خود را به حلقه قدرت نزدیکتر کرد. موقعیت مکارم شیرازی در طول 38 سال بعد نشان دهنده توانایی او در تشخیص آب و هواست، به طوری که همکنون چند قدم از سایر آخوندهای حکومتی جلوتر است. بعد از مرگ خمینی رفسنجانی با علم کردن تهدید تهاجم نیروهای مجاهدین، آخوندهای قدرت پرست را در مجلس خبرگان رژیم به وحشت مرگ انداخت تا با نادیده گرفتن شرط مرجعیت آنها را وادار به تن دادن به ولایت خامنه ای کند. با اینکه بر اساس قانون اساسی وقت مرجعیت شرط ضروری این منصب حکومتی بود، در آن زمان هم باز مکارم شیرازی با یک اقدام فرصت طلبانه دیگر خود را تبدیل به اهرمی در دست ولی فقیه جدید رژیم برای سرکوب و عقب راندن آخوندهای مخالف او در حوزه ها مانند آخوند آذری قومی و امثالهم کرد و به واسطه این خدمات در بارگاه خلیفه جدید یعنی علی خامنه ای مرتبت بالایی در موقعیت و دستی گشاده در موقعیت بالقوه برای سوء استفاده های اقتصادی پیدا کرد. سابقه این چرخش های مکارم شیرازی قبل از شورش 57 هم دیده می شود. در سال 1332 بعد از سرنگونی دولت مصدق، مکارم شیرازی فرصت را برای عرضه داشتن خود به محمد رضا شاه پهلوی غنیمت شمرد و کتابی نوشت با عنوان فیلسوف نماها. مضمون اصلی این کتاب ضدیت با حزب توده و ایدئولوژی مارکسیسم بود
و جایزه سلطنتی کتاب سال را به خود اختصاص داد. کلیشه تلاکاری شده چنین لوحی تا پیش از بهمن 57 که تغییر حکومت شاهنشاهی در چشمنداز نبود، با مهر و امضای دربار شاهنشاهی زینت بخش صفحه نخست نسخه های منتشر شده کتاب های ناصر مکارم شیرازی بود. اما به محض نشستن خمینی بر تخت سلطنت مطلقه فقیه، ناصر مکارم شیرازی با رندی تمام این صفحه را که سابقا از بابت افتخار در صفحه نخست او رخ می نمود از کتابهایش ناپدید کرد و با یک حرکت آکروباتیک عبارت برنده جایزه سلطنتی برگزیده ترین کتاب سال 1333 تبدیل به عبارت بهترین کتاب سال و برنده عالی ترین جایزه کتاب شد. به این شکل به خیال خودش رد خدمات او به دربار که تا دیروز برایش وسیله تفاخر بود پاک شد. غافل از اینکه اسناد تاریخی این اتفاق در حافظه مردم ایران باقی میماند. در کتاب درس تجربه به قلم ابوالحسن بنی صدر آمده که روزنامه اطلاعات در 14 آبان 1357 به نقل از مکارم شیرازی نوشته بود که تا آنجا که من اطلاع دارم هیچ رهبر مذهبی انتظار ندارد که رهبری کشور را بر عهده بگیرد. رهبران مذهبی می‌خواهند از جنبه‌های مذهبی بر امور نظارت داشته باشند. بنی صدر همچنین به نقل از مکارم شیرازی می‌گوید که او در زمان رأی‌گیری مجلس خبرگان روز رأی‌گیری را روز سیاه تاریخ ایران خوانده بود. اما مکارم با استناد به متن سانسور شده صورت جلسات مجلس این حرف را تکذیب می کند. ابوالحسن بنی صدر در این باره می گوید که او نه در 14 آبان 57 و نه در مجلس خبرگان قانون اساسی از روی عقیده سخن نگفته، چون او کسی نیست که بیگدار به آب بزند. رد پای ناصر مکارم شیرازی در سطح جامعه و در میان افکار عمومی همیشه در سفره اقتصادی رژیم هم پررنگ بوده است. ماجرای مافیای شکر بارزترین آنها است. گفته می شود که مکارم شیرازی توانسته بود بعد از شورش 57 تعدادی از کارخانجات شکر مصادره شده را تصاحب کند و انحصار واردات شکر را نیز در دست بگیرد. پسر او محمد علی مکارم شیرازی و داماد او مدلل شکر ارزان وارد می کردند. قیمت تولید شکر داخلی بیشتر از شکر وارداتی تمام می شد و دولت برای ضرر نکردن تولید کنندگان به آنها سوبسید می داد. در سال 84 با روی کار آمدن دولت محمود احمدی نژاد، مکارم شیرازی و مصباح یزدی به دولت فشار آوردند تا این سوبسید را قطع کند. در سال 85 دولت مثلا عدالت محور احمدی نژاد اعلام کرد که دیگر به تولید کنندگان شکر سوبسید نمی دهد و به این ترتیب با بالا رفتن قیمت شکر داخلی فروش آن به نفع وارد کنندگان شکر کم شد. نتیجه آن شکستن تولید داخلی و اخراج کارگران صنایع شکر بود. فقط در مجتمع کشت و صنعت چغندر قند دزفول که بزرگترین مجتمع تولید قند و شکر خاورمیانه است، در اردیبهشت 85 35,000 کارگر اخراج شدند. در اردیبهشت 87 عباس پالیزدار دبیر هیئت تحقیق و تفحص مجلس هفتم از قوه قضاییه در افشاگری بی سابقه ای در دانشگاه ابو علی سینای همدان درباره سلطان شکر بدون نام آوردن نام آیت الله مکارم شیرازی از دامادش آقای مدلل و چند نفر دیگر اسم برد. آقای پالیزدار یک ماه بعد به اتهام برهم زدن امنیت ملی به 10 سال زندان محکوم شد. مکارم شیرازی البته اساس داشتن امتیاز و سهم از تولید و واردات شکر را تکذیب می کند. اما انتشار یک سند در فضای مجازی در سال 98 باعث شد او مجبور شود تکذیبیه‌های قبلی را تغییر دهد. این سند نشان می‌دهد که ناصر مکارم شیرازی
به عنوان رئیس هیئت مدیره مؤسسه اقتصادی امام امیرالمؤمنین در حوزه علمیه قم زیر نامه واگذاری بخشی از سهام شرکت قند دزفول را به شخصی دیگر امضا کرده است. این نامه در تاریخ 25 خرداد 1374 امضا شده است. مکارم شیرازی در این باره بیانیه ای صادر کرد و گفت که جمعی از خیرین سهامی از آن کارخانه را برای حوزه علمی خریداری کردند. بعد از مدت کوتاهی که دیدن نمی توانند مشکلات را حل کنند، آن را به دیگران واگذار کردند و وجه آن برای ساختن مسجد و مدرسه در مناطق محروم مصرف شد و این مسئله در همان سال 74 خاتمه یافت. با این حال در شهریور سال 1384 مدیر عامل وقت کارخانه قند دزفول در مصاحبه ای در وبسایت رسمی وزارت صنعت، معدن و تجارت تایید کرده بود که 15% از سهام کارخانه در اختیار بنیاد امیرالمؤمنین است. بنابراین برخلاف آنچه آقای مکارم میگوید، این مسئله در همان زمان خاتمه نیافته بود. محمد رضا پسر دیگر مکارم شیرازی نیز از طرف بیت او ماجرا را کاملا رد می کند و می گوید که کلیه ی هزینه های بیت پدرش و مدرسه و شهریه طلاب و تلویزیون ولایت و بقیه شبکه های وابسته به او از وجوهات مردم تأمین می شود. محمد رضا مکارم شیرازی می گوید مدلل اصلا شوهر خواهر من نیست. این در حالی است که همسر مدلل دختر مکارم شیرازی از همسر اول اوست. گفته می شود که مکارم با همسر اولش در صفائیه قم زندگی می کند و زن دومش در شهرک سالاریه قم است. خانواده مدلل، مسعود، سامان و جواد مدلل در فهرست ثروتمندترین اعضای مافیای قدرت و ثروت هستند. و گفته می شود که تأسیسات و امکانات مربوط به انحصار و واردات شکر در دست خود مکارم شیرازی است و همه افرادی که اسمشان می آید همه کارگزار او هستند. ناصر مکارم شیرازی همچنین فتواهای تأمل برانگیزی هم در خصوصی ترین مسائل زندگی مردم دارد. مروری بر سوابق تاریخی فتواهای او نشان می دهد که چه زمانهایی با سکوت یا صدور فتوا سعی در خوشنود کردن قدرت‌های بالاتر از خود داشته است. برای مثال در جایی از ضرورت تفکیک جنسیتی دانشگاه‌ها سخن می‌گوید و در جای دیگر جواز ترک حجاب صادر می‌کند و در جایی که مصلحت موقعیت حکم کند در ممنوعیت ورود زنان به ورزشگاه فتوا می‌دهد. به محض اینکه خامنه‌ای چیزی بگوید مکارم شیرازی حرف او را ترویج و تبلیغ می کند. با این همه مکارم شیرازی تنها آخوندی نیست که با اتهام دورویی و چاپلوسی از سفره ثروت مردم روبرو است و مردم اعتقاد دارند که از سفره ثروت مردم برای خود سهم کلانی دست و پا کرده است. اما بدون شک او از مشهورترین آنها است. مخاطبان گرامی، ضمن درود، اگر این برنامه را پسندیدید با نظرات سازنده خود در قسمت کامنت ها ما را در ادامه این راه یاری کنید. همچنین فراموش نکنید که علاوه بر سابسکرایب در کانال با فشردن علامت زنگوله در پایین همین ویدیو هیچ کدام از برنامه های ما را از دست نخواهید داد. به امید ایرانی آزاد و آباد.